بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. گاهی با خود جستجو کردن یک کلمات لازم نیست که خود کلمه را تایپ کنیم، بلکه میخوایم حداقل مو دیزاینش را پیدا کنیم که به اون شکل مشابه دیزاین باشه، یا میخوام تعویض کنیم. ان شاء الله در این درس میخوام یادتان بدم که چگونه به اساس یک دیزاین میتونیم یک متن پیدا کنیم و به اساس تبدیل کردن چطور تبدیلش کنیم. مثلا غلط اگر باشه چطور تبدیل میشه میگه کار کنیم. در قدم نخست یکی از سلول سلکت میکنیم و رنگ زرد باشه شیدینگ باشه اضافه میکنم و قرار است که این کلمات ما پیدا کنم. میتونم که در بخش ویلیو هم این کار کنم، در بخش سکورز این کار کنم و حال برم در کنترل اچ فشار بدم یا کنترل اف فشار بدم، هر دوش میشه. در کنترل اچ در ریپلیس میره، در کنترل اف در فایند میره. متوجه باشین که در لوک ان نباید کامنتس باشه چون فرمت متفاعل نمیشه. با خود فرمولا یا ویلیو رو سلکت کنیم که بتون بیاد. و فعلا نو فرمت ست است و ما فرمت نخواستیم چیزه با خود چیزی نیست، ما چیزی نشون نخواد کردیم. فقط در فرمت میریم بگیم choose format from the cell و اینجا کلیک ماوس میکنیم باش میگیم که اینی سل هست و ما همین دیزاین میخوایم و حال میتونیم فایند اکس فشار بدیم و همان سلولی که به می دیزاین هست انتخاب صورت بگیره. و اگر فایند آل بگیریم خودتون میفهمین که همان سلولایی که عین فرمت هست سلکت میشه. خب بریم سوی یک کار دیگه که پس ایچ تو کلیر یا پاک میشه فرمتش. پس میتونین شما کلیر فایند فرمت سلکت کنین یا میتونین که باش بگین که یک رنگ خاص دیگه داره. مثلا در اینجا من میرم چند تا تکست انتخاب میکنم در اینجا با کنترل، چون من میتونم با کنترل چند تکست انتخاب کنم رنگ سرخ باشه اضافه کنم و از بینش دو مورد من انتخاب میکنم، میرم رنگ سبز انتخاب میکنم و حال در فایند من میخوام رنگ سرخ علیحده انتخاب کنم و رنگ سبز علیحده. پس ببینید که در کنترل اف چی کار میکنم. در کنترل اف در اینجا من میرم در فرمت و حال در فرمت سلز میرم و اینجا است که میرم در فاند باش میگم که ما یک رنگی از متن دارم که رنگ سرخ از خود داره انتخاب و اوکی و حال در فایند آل و ما همون مورد است کنترل ای کنم، همون موردی است که رنگ سرخ دادیم و ما سلکت میشه و قرار باشه که رنگ سبز با من انتخاب شد. شما بازم باید بیندی لیست برین کلیر کنین و از طریق فرمت هر چقدر که دیزاین دادن، در نمبر فرمتینگ بود یا الاینمنت بود یا باردر، شما هر نوع دیزاین دادن میتونین. اما ببینید خیلی آسان تر یا کودتر کردیم رنگ سبز و حال فایند آل بگیرم چون اینجا نباید سلکت کنم، اینجا کلیک ماوس کنم فایند آل و حال دو مورد انتخاب شد. همیشه در قسمت فایند آل یک چیز بهتون میگم که سلکت نباید کنین اگر میخواین ادامه فایند استفاده کنین. خب بریم سوی ریپلیس موردی هست که در بیشتر پروگرام تکرار شده، اما اینجا خیلی یک مثال جالب است من میخوام اینجا کار کنم. اون این است که اینجا ما بی نشته کردیم که اشتباه هست که باید تبدیل شه و به دلیل باید اینجا کلیک ماوس کنم و اینجا من نشون میکنم بی و میرم سوی ریپلیس کلیک ماوس میکنم. میگم در اصل اینا بی نیست، در اصل هست ای هست، کپیتال ای هست. و حال میتونم اول پیدا کنم کدام یکی هست. خوش ما ببینیم که در کجا اشتباه صورت گرفته. بای روز فرمت باید سلکت کردیم. خب برای فرمت رو کلیر کنم. خب اینا با در فایند نکست کلیک کنم بی انتخاب شد و دیگر هر جایی که نشته کردیم با سلکت میشه. چی میکنم میشه؟ با ریپلیس یک به یک تبدیل میکنم و اگر نمیخوام ببینم میشه ما کنترل زی کنم که خوب دقت ببینین. در کنترل زی و بیایم بی هست اینجا. بس هر دوش میخوام یک بارگی تبدیل کنم، پس ریپلیس آل افشار میدم و حال با من میگه که دو ریپلیسمنت انجام شد. اوکی صحیح شد، کلش اجرا شد و حال اسم اشتباه در پروگرام نیست. و مثل بخش فایند شما میتونین که داخل یک شیت حرکت میکنین، ریپلیس میکنین ردیفوار یا داخل فرمول داخل قیمت. البته در لوک ان فقط بتون فرمول میاد و دیگه ولیو و کامنتس بتون نمیاد در ریپلیس، اما در فایند میتونین که تعویضش کنین. خب این بود بخش مطابقی بخش فایند و گزینه ریپلیس که تعویضش کردیم و شارتکت ریپلیس همیشه کنترل اچ هست در ورد اکسل و پاورپوینت اکسس و شما میتونید از این استفاده کنید کنترل اچ و ریپلیس بدین مستقیما.